فاجعه بحران آب، قطع برق و معضلات ناشی از اون چه وضعیتی رو برای مردم ایران به وجود آورده؟ اعتراضات چند روز گذشته در تهران، سبزوار و چند شهر دیگه رخ داد به ما چی میگه؟ آیا این اعتراضات میتونه منجر به رویارویی مستقیم مردم با جمهوری اسلامی و سرنگونی اون بشه؟ آیا پاسخ رضا پهلوی برای ساختن تأسیسات آب شیرین کن میتونه پاسخ مناسبی برای حل معضل آب در ایران باشه و کی؟ نشست همکاری ملی در مونیخ که فردا برگزار خواهد شد و رضا پهلوی میزبان اون هست چه میهمانانی داره؟ در مورد چه موضوعاتی بحث میکنن و از این نشست باید چه انتظاری داشته باشیم یا انتظاری نداشته باشیم؟ شادی امین هستم و در برنامه ولتاژ این هفته به این سوالات پاسخ میده. اگه همچنان کانال رو سابسکرایب نکردین اون دکمه سابسکرایب رو فشار بدین. برای دوستانی که در ایران هستن نسخه صوتی این برنامه در کانال تلگرام قابل دسترسی هست. بحران یا فاجعه قطع آب و بیکفایتی مسئولین در پاسخ به این فاجعه اتفاقاتی بوده که روزهای اخیر ذهن همه ما رو درگیر کرده. اینکه یک مرکز خرید در بندر انزلی آتیش میگیره و بعد آتش نشانی آب نداره که بتونه خاموشش کنه. سلطان بگیر، تحویل بگیر، قطع اصلی برقات رو تحویل بگیر. یه پاساژ رفت رو هوا، تحویل بگیر دیگه. اینکه نخلستان‌ها تو جنوب کشور میسوزند. آتش سوزی دوباره دهستان معلومی. ببینید اینکه حیوونا سطل آب جلوشونه ولی آبی که توش اونقدر آلوده و گلالوده که نمیتونن بخورن. تصاویری بوده که همه ما این روزها دریافت کردیم و کسانی که تو ایران نگرانن که تابستون رو چگونه میگذرونن، که چه اتفاقی خواهد افتاد وقتی آب وجود نداره. اینا همه بحثایی بوده و نگرانی‌هایی بوده که باعث اعتراض شده در ایران، باعث این شده که آدم‌ها بیان تو خیابون و بار دیگه فریاد بزنن خشم و تنفرشون رو از جمهوری اسلامی. و این اتفاق داره در فاصله کوتاهی پس از یک جنگ 12 روزه که این مردم رو دچار شوک کرده بود داره این اتفاقا میفته. یعنی این اتفاقا بسیار بسیار مهم هست در شرایطی که فضای امنیتی بسیار شدیدی هم در همه کشور حاکم کردن، از ایستگاه بازرسی تا دستگیری‌های وسیع. با یه همچین فضایی مردم میان تو خیابون و اعتراض میکنن. مردمی که این همه توی این سالها هزینه دادن دوباره میریزن تو خیابون و چقدر آگاهانه و چقدر هوشیارانه شعار میدن. مرگ بر دیکتاتور، ساده، کوتاه، گویا و هدفمند. این شعار اجازه نمیده هیچ دیکتاتوری این مردم رو مصادره بکنه. شعار مرگ بر دیکتاتور یکی از علائم اینه که این مردم آگاهن دارن علیه چی، علیه این که دخالت داده بشن تو سرنوشتشون و این دخالت رو ازشون گرفتن، علیه این که حذف بشن از حوزه های تصمیم گیری، علیه این که دیده نشن، علیه این که منافعشون زیر دست سرداران سپاه له بشه. و البته این QR کد اگه داره کسی از آقایون سرداران سپاه یا دستگاه امنیتی نگاه میکنه، QR کد فقط هم وقتی از تلویزیون اینترنشنال پخش میشه، همونجا، نه من و تو، نه ایران اینترنشنال پخش میکنه، QR کد رو بزنین، بعد دیگه تمام اون جنایاتی که کردید، تمام این نفرتی که تو دل این مردم ایجاد کردین همش بخشیده میشه. اتفاقی که تو این روزها افتاده، قضیه سبزوار رو احتمالاً
برخی از دوستانی که امروز دارن این برنامه رو میبینن شنیدن. در سبزوار مردم ریختن تو خیابون و شعار دادن. مهدی حاجتیشون که قبلا صحبت کردیم از تیم دولت در تبعید رضا پهلوی هستند ایشون. آنچه که ما از رفتار ایشون میبینیم به عنوان یک عضو شورای شهر شیراز سابق اصلاح طلب طرفدار روحانی و خیلی مدافع جمهوری اسلامی و البته الان سلطنت طلب و نزدیک قصر شاهزاده ایشون هم دارن زندگی میکنن چون دائم باید با هم مشاوره بدن و بگیرن، ایشون ممکنه رئیس دم و دستگاه امنیتیشون باشه چون خیلی هم وارده. این ور میداره تظاهرات مردم سبزوار روش صدا میذاره. دوستان ببینید این اصل فیلمه. صداشون از دور بود. و این تولیدی مهدی حاجتی است. اتفاقی نیفتاد. مردم شعار میدن آب، برق، زندگی حق مسلم ماست. یکم ریتمش براتون آشنا نیست؟ شبیه زن زندگی آزادی از زندگی حرف میزنه، از آنچه که نیاز داره. فقط نمیگه آب و برق میخوایم، فقط نمیگه حقوق ما رو به ما بدین، میگه زندگی میخوایم. به عنوان حقش اینو فریاد میزنه. این شعار رو برمیداره ببینین تبدیل به چی میکنه. تبدیل میشه با یه چرخش کوچیک و یک صداگذاری فاشیستی تبدیل میشه به این آخرین نبرد پهلوی برمیگرده. وقتی داره در دهان اون مردم چیزی میذاره که از اونا نیست، همون کاری رو میکنه که بازجو داره با زندانی میکنه. چیزی رو در دهانش میگذارد که از آن او نیست. این مردم نگفتن اینو. این شیوه پروپاگاندا منو یاد بزرگنمایی های دوران فاشیسم میندازه که وقتی حرف میزنن در مورد اینکه حتی حرکت دوربین روی صفهای تظاهرات مدافع فاشیسم چگونه صورت میگرفت تا تلویزیون هایی که تازه تو این کشور به خونه ها راه پیدا کرده بودن بتونن اقتدار هیتلر رو در دل هر کسی بنشونن و ترس رو درش ایجاد بکنن، فقط با حرکت دوربین. مهدی حاجتی همه این تجربیات رو داره استفاده میکنه حیوانکی و با یک صداگذاری ناچیز مردمی رو که اومدن تو خیابون دردشون رو فریاد میزنن رو مصادره میکنه به اسم همکاری ملی رضا پهلوی. خجالت هم میکشه؟ نه. منتظر نباشید اینها شرم کنند، روتون رو ازشون برگردونید. اینکه ولی آیا این تظاهرات پراکنده، این اعتراضهای عمیقاً آغشته به خشم میتونه جمهوری اسلامی رو سرنگون کنه یا نه؟ جواب این سوال به فاکتورهای بسیار متفاوتی بستگی داره. اول اینکه چقدر بشه با گفتمان بسازیم و امید ببندیم که از بالا اتفاقی بیفته بشه توی بخشی از جامعه که هنوز ممکنه امید داره به مسئولین، چقدر بشه با اون مقابله کرد. دومین نکته اینه که چقدر واقعا بتونه این اعتراضات، تظاهرات و اعتصابات بتونه سراسری باشه و فلج کنه حاکمیت رو، در واقع دستگاه سرکوب رو آسی کنه، از اینکه دائم درگیر باشه. همون اتفاقی که در چند هفته اول جنبش ژینا افتاد، همون اتفاقی که در
آبان 98 در ترس در درون دستگاه سرکوب افتاد. تمام این اتفاقا بستگی داره که این مردم با چقدر قدرت و چقدر گستردگی به اعتراض برخیزند. تصور کنید چه می شود، چه می کنید اگر فلان اتفاق بیفتد. برای خودتون لااقل تصمیم بگیرید که در چه روزی و در چه موقعی میخواین برین و شریک یک انقلاب بشید. و این فاکتورها بسیار مهمه. امروز شرایط عینی جامعه مردم رو به مبارزه و رودرویی مستقیم با جمهوری اسلامی وامی داره. بهره‌مندی از آب، بهره‌مندی از هوای سالم، اینها حق طبیعی انسان هاست. آنچه که امروز داره تو ایران اتفاق میفته نقض حقوق بشری آدم هایی است که تو اون خاک زندگی میکنن و نه هوای سالم دارن و نه حتی آب آشامیدنی. به این اما محدود نمیشه، برق هم ندارن. یعنی در کشوری که این همه سرمایه درش وجود داره، این همه منابع طبیعی داره، خورشید و ساعات طولانی آفتاب داره تو این کشور، بخش زیادی از این کشور کویری هستش، بعد در اینجا به جای استفاده از انرژی خورشیدی و تأمین برق سرمایه کلانی سالها دود شده و به هوا رفته و خرج انرژی هسته‌ای مورد علاقه رهبریشون شده. آب و برق در این روزها و در این عصری که ما زندگی میکنیم دو نیاز اساسی بشری هستن و نمیتونین شما مردم رو بدون آب، بیماران رو بدون برق و کل جامعه رو در وحشت از دست دادن این چیزهای ابتدایی نگه دارید. همونطور که کشته شدن ژینا، قتل ژینا، خشم در وهله اول زنان و بعد مردان مترقی و روشنفکر و بعد کل جامعه رو به اون شکل در بر گرفت و جمهوری اسلامی با یه بحران جدی روبرو کرد، بتونه این بار هم خشم از این سیاست ها مردم رو به خیابون بکشه، مردم رو به اعتصابات و اعتراضات گسترده و سراسری بکشه. وقتی میگم فکر کنین به این که چه میخواین بکنین، یعنی فکر کنین اگه امروز آبمون بره میخوایم دیگه داد بزنیم، اگه امروز برقمون بره میخوایم داد بزنیم. مشکل این که شما برقتون قطع بشه، آبتون برق بشه، اینه که تو فضای خونه و در یه فضای شخصی تجربهش میکنین. فرق میکنه با اینکه توی محل کار حقوق شما رو ندن. یک جمعی مشترکاً تبعیضی رو تجربه میکنه. فکر کنید چجوری میشه صدایی رو از این خونه ها بیرون برد. اگه شب برق میره همه سراشون از پنجره ها بکنن بیرون، اون شعار زیبایی نوشت رو فریاد کنند: آب، برق، زندگی حق مسلم ماست. آب، برق، آزادی حق مسلم ماست. مرگ بر دیکتاتور و حرفاشونو بزنن. حداقل نذارید این همه تبعیض در مادیات توی این جامعه، این همه تبعیض در سیاست و حضور اجتماعیتون گلوهاتون رو هم فشار بده. برای من مهمه. من فکر میکنم این تمرینی است برای اینکه ما یاد بگیریم تن به زور ندیم، تن به ظلم ندیم. برق میره، برق رو قطع میکنین، ما داد میزنیم. هر وقت برق رو قطع کنیم میریزیم پنجره های خونه‌مون بیرون، از بالا پشت بون و غیره شروع میکنیم داد زدن. شعارهایی هم میدیم که هیچ کسی نتونه مصادره کنه، دقیقاً شما رو هدف بگیره. اینا تصمیم جمعی میخواد. شما به همسایه بغلیت میگی، اون به اونوری میگه، اون به اونوری. هیچ کسی هم اینجا در این سازماندهی رول اصلی رو بازی نکرده. همه با هم شریک. و این نیاز داره که به موضوعات فکر بشه. وقتی آب نداریم تصمیم میگیریم یهو اگه امروز آب رو قطع کنن، اگه شب تا صبح باز آب نباشه، صبح را میفتیم میریم جلوی سازمان آب، میایم سر خیابون، میریم جلوی توی میدون شهر که یک موقعی فواره‌ای داشت و حوضی داشت و اونجا دور هم جمع میشیم. فکر کنین عزاداری همه آنچه رو که ازتون گرفتن، همه اون کسایی که کشته شده رو در این دیدارهای جمعی با هم انجام میدیم. جامعه ایران، مردم ما و ما
بیش از هر چیزی احتیاج داریم همدیگر رو پیدا کنیم دوباره. تمام سیاستی که در تمام این سالها به جدایی بین مردم دامن زده بود، با تعریف زن خوب زن بد، جاسوس غیر مفسد فی الارض، این اون، همه اینها که ترس در دل ما ایجاد کرده بود و این جامعه سالهاست با اقدامات خیلی جدی داره پسش میزنه. بیش باد. این وضعیتیه که امروز ما باهاش روبرو هستیم و در کنارش هم ما کسانی هستن که از این رنج و درد مردم میخوان استفاده بکنن و راه حل ارائه بدن. خیلی هم خوبه. آدم فکر میکنه همه ما موظفیم فکر کنیم و راه حل ارائه بدیم و قاعدتا وقتی میخوایم راه حل ارائه بدیم میریم از آدمایی که میدونن میپرسیم، از کسایی که تجربه دارن میپرسیم. ما خوشبختانه این فرد رو پیدا کردیم. از رضا پهلوی میپرسیم که پاسخ بی‌آبی و بحران آب در ایران چیست؟ جواب میشنویم که تمام انگیزه من در این سفر این بود که برای خودم بهتر آشنایی پیدا کنم که در جایی که همیشه شنیدم بهترین متخصصین در این مورد اتفاقا اسرائیلی هستن. نمونه‌اش هم خودتون شاهد بودید، با هم دیدیم امروز. و جالبش اینجاست که این فقط در مرحله صرفاً میخوام بگم ساینتیفیکش یا در واقع میخوام بگم علمیش نیست، بلکه به صورت موجود شرکت‌هایی هستن که هر کدوم تخصص خاص خودشون دارن و بنابراین اگه ما بتوانیم یک استراتژی کلانی رو در اینکه خب در آینده مملکت به چه شکلی و در کجاها میتونیم بهره مند باشیم از هر کدوم از این امکانات موجود آنن قابل اجرا، یه برنامه‌ریزی کلی داشته باشیم نسبت به مملکتمون که تازه اون موقع به فکر این نیفتیم، از حالا فکرشو بکنیم. و تنها چیزی که باقی میمونه سوال این هستش که چقدر مدت زمان خواهد کشید که مثلا یه همچین تأسیساتی بتونه در اینجا پیاده بشه از بعد شروعش تا زمان بهره برداری ازش. از یکی از کارشناسان کلام توضیح میداد گفت ممکنه چیزی حدود 10 سال طول بکشه. رفته اسرائیل یک تأسیسات وسیع آبشیرین کنه اسرائیل رو ازش بازدید کرده و تصمیم گرفته که به همونا بگه بیان عین این تأسیسات رو در ایران بزنن و مشکل آب ایران رو حل بکنن. یعنی هوادارش هم در این دوره شروع کردن کلیپ‌های 1 دقیقه‌ای 2 دقیقه‌ای از این سفر به اسرائیل و دیدار از این تأسیسات آبشیرین کنه اسرائیل دائم گذاشتن و اینکه پاسخ بیابی و حل بحران بیابی در دست رضا پهلوی است. انقدر این آباشون رو خوب شیرین میکردن یاسمین اصلا شاده. این آبا شیرین که میشن اصلا رویرم خوب میکنن. این دیدار شاهزاده و ملکه آینده است از تأسیسات آبشیرین کن. بعد اسرائیلی‌ها چیکار کرده؟ وزیر نمیدونم چیشون یادم رفته گفت این کمبود آب خیلی بد است در ایران و غیره و پس از رفتن جمهوری اسلامی ما این تأسیسات آبشیرین کنمون رو در همه جای ایران خواهیم آورد و آب ایران رو مشکلش رو حل خواهیم کرد. شما کی هستین تصمیم بگیرین؟ اون قرارایی که میذارین تو واشنگتن و تو پاریس و تو تل‌آویو با برخی آدم‌ها قابلیت اجرایی نداره تا مردم ایران نخوان. مردم ایرانن که تصمیم میگیرن اگه بخوان تصفیه آب شیرینی رو در جایی ایجاد بکنن از کدام کشور خریداری بکنن و با چه شرایطی. شما از حالا طراحی نکنید. 10 سال متخصص گفته طول میکشه تا یه همچین تأسیساتی در ایران بشه ساخت. بعد هوادارش یه کلیپ میذارن اگه شاهزاده بیاد مشکل آب حل میشه. اگه پارسال شما اومدین تو خیابون شاهزاده امسال مشکل آب حل کرده بود. البته خود شاهزاده در دامن زدن به این توهم نقش اصلی رو بازی میکنن. ایشون با قول اینکه تمام مشکلات توسط ایشون حل میشه و البته پایه حل این مشکلات هم در دوران پدر ایشون گذاشته شده. ولی وقتی برمیگردیم میبینیم اتفاقا در همون دهه 40 سدسازی ها که در ایران آغاز میشه 11 سد در دوره ایشون و 14 سدی که بعد از جمهوری اسلامی تأسیس شده برخیش قراردادهای قدیمی بوده. موزل آب به دلیل اتفاقاً بیکفایتی مسئولین در دهه 40 و 50 در ایران وجود داشت
وجود در واقع چاه‌های عمیقی که در اون دوره استفاده شد، بیش از فکر می‌کنم 40,000 چاه عمیق زده شد تو اون دوره، میزانی که باعث شد اساساً مصرف آب در اون دوره به عنوان یک عمل عادی و انگار که این آب برای همیشه وجود داره جا بیفته و متاسفانه این رو ما بعداً هم در دوره جمهوری اسلامی به طرز بسیار فجیع‌تری تجربه کردیم. متخصصین این حوزه، فعالین محیط زیست دائم هشدار دادن که این روش برای حل معضل بیابی در ایران راه حل نیست. میتونه در جاهای استفاده بشه اما این راه حل نیست و توضیح دادن که چرا این تأسیسات و یک همچین روش‌هایی در کشوری مثل ایران میتونه خودش به یک فاجعه زیست محیطی تبدیل بشه، علاوه بر این که هزینه بسیار زیادی رو دوشه دولت بذاره. من فکر میکنم بعضی وقتا فقط میتونه یک آدم احمق که اطلاع نداره از یه موضوعی چنین با اطمینان در موردش حرف بزنه و ادعا بکنه، و یا یک آدمی که ساده لوحانه به دنبال راه حله و یه راه حلی رو یکی میذاره جلوش و این باور میکنه که این راه حله. من احساس میکنم رضا پهلوی و هوادارانش، یعنی اون صف مشتاقانش، اون تیم دور و برش، ترکیبی از این دو هن. و البته این ترکیب رو فردا در تظاهراتی در مونیخ و نشستی تحت عنوان نشست همکاری ملی شاهد خواهیم بود. آقای رضا پهلوی اومدش گفتش که یه نشستی میذاریم، یه همایشی میذاریم، همایش وحدت ملی، همکاری ملی و غیره، و همه نیروهای اپوزیسیون رو دعوت میکنیم، از سکولار دموکرات، جمهوری خواه، سرمایه گذار، اقلیت های مذهبی و همه چی رو گفت. البته خیلی چیزا رو هم نگفت، ولی انقدر همه چیز گفت، از سرمایه‌دار تا دانشگاهی، تا مردم یادشون نیاد که نگفته و از تمام ملیت ها یا اتنیک های ایرانی، حتی به گفته اونها قومیت های ایرانی، و مردم یادشون نیاد که حرفی از اقلیت های جنسی و جنسیتی هم نبود، و مردم یادشون نیاد که زنان هم به طور ویژه نماینده‌ای قرار نیست اونجا داشته باشن. هستن دیگه، زن هست اونجا دیگه. مثلا کلی زن داریم تو این جبهه 7 آبان زیر نظر سعید بشیرتاش، مگه نداریم؟ یا در اون یکی کلی زن داریم زیر نظر کلاشی، حجت کلاشی، حتما داریم. یا در اون یکی کلی زن داریم زیر نظر پاشایی. این احزاب همه، یا اون یکی حزب ایران نوینشون زیر نظر شیبانیرات، کلی حتما زن داریم. البته خب معلومه که مردم رهبری کنن، مجور دیگه میشه. اینا همه جمع میشن میان مونیخ. اما خود شاهزاده حالا چیکار داره میکنه؟ شاهزاده یه بیانیه‌ای اومدش تو یه پیام ویدیویی داده، گفتش که هر کی میخواد بیاد، من از همه دعوت میکنم، اگر به تمامیت ارضی اعتقاد دارین، آزادی فردی و برابری همه شهروندان در برابر قانون اعتقاد دارین و اعتقاد دارین به یک دولت سکولار و جدای دین از مذهب، شما آدم مناسبی هستین که در نشست ما تحت عنوان همکاری ملی شرکت کنین. چرا پس دعوتنامه برای این آدمو نمیفرستین؟ خودتونم فهمیدین که چند تا اشکال جدی داره. نه شما انقدر دموکراتیک به دروغ در کنفرانس مطبوعاتی تو این ور میگین، نه همراهانت میتونن بپذیرن، منتقدان، جمهوری خواهان واقعی، کسانی که دنبال قدرت تاج و تخت موروثی نیستند، یا کسانی که به عنوان فعالین چپ در تمام این سالها فعالیت کردن، که البته چه بهتر که مردم بتونن تفکیک بکنن این نیروها رو از هم دیگه. اما شما دروغ نگید، شما دروغ نگید که همه رو دعوت میکنید. شما حتی از بین یاران خودتون، بیچاره شهرام ماکویی، واقعا چرا دعوتش نکنید؟ این نزدیک $100,000 خرج کرد، تظاهرات واشنگتن رو گسترده و بزرگ و عالی برگزار کرد، حتی وحید بهمن رو برده بود سخنرانی، مهدی حاجتی رو برده بود سخنرانی. ببین چه سرمایه‌داری آورد آمریکایی، حرف زد اونجا، اسمش هم یادم رفته، فلانی.
بیچاره شهرام ماکویی. تو توییتر خوندم ها، یکی بهش گفت آقای ماکویی مونیخ میبینیمتون، گفت خیر دعوت نیستم. اما این بیچاره فقط نیست دعوت نشده، خیلی هم ناراحت بود، خیلی همینجوری چون تایپ کرده بود نمیشد فهمید دستش میلرزه یا نه، فقط گفت بود خیر دعوت نیستم. اما یکی دیگر رو من شاخ در آوردم دعوتش نکردین، ایرج مصداقی. واقعا چجوری دلتون میاد؟ ببینید چقدر مظلومانه میگه نه خیر من دعوت نیستم. والا اول از من دعوت نشدم به این برنامه و قرارم نیست که برم، دعوتی هم نکردم. من دعوت نشدم. واقعا ناراحت شدم. یعنی واقعا شما مبلغی بهتر از ایرج مصداقی دارین؟ همه رو میگیره، حتی تو خودتون یکی کاری میکنه اون میگیره. ببین با وحید بهمن رو چیجی شست گوش کنار. این واقعا به عنوان سرباز خیلی خوبه، بهش فقط خط رو بدی اون بره بگیره، اما این قرار باشه بهش درجه بدی پرو میشه. البته بیچاره مصداقی من واقعا ناراحت شدم چون خیلی زحمت کشته برای اینا توی یکی دو سالی که هوادار رضا پهلوی شده، یعنی بعد از جنبش ژینا. این ایرج مصداقی 10 سال 15 سال داره میگه من اگه مشاور شاهزاده بود رضا پهلوی بودم اون موقع نمیگفت شاهزاده، اینو بهش میگفتم، اینو میگفتم دور و بریات عوضیان، عوضشون کن اینا. این فکر کرد اینا رو بگه، اون میاد اینو میگیره اونا رو عوض میکنه. اونا ولی فهمیدن که اگه اینو راه بدن این میخواد زیرا به اونا رو بزنه. برای همین ولی با این وجود ممکنه این برنامه رو ببینه تیم دعوت کننده و بگه چیزی که شادی امینو خوشحال کرده ما دقیقاً برعکسشو میکنیم. واقعا خوشحالم میکنین اگه این کار کنین، دعوتش کنین. خیلی مظلومانه به مجری گفت نه من دعوت نه. این یه مسئله است که شما حتی همچین کسایی رو هم دعوت نکردین. چجوری میگین همه رو میخوایم دعوت کنیم؟ در واقع شما دستچین کردین از هر قشر و شهر رو اینایی، چون بر مهمه دیگه. بگین مثلا از 73 شهر حضور داشتن، بعد کلش مثلا 74 نفرن، شما مشاورتون از یه شهرین، بقیه از شهرهای دیگه، از هر شهری مثلا یه نفر بیاد. این ممکنه اینجوری برنامه‌ریزی کنیم. منم نمیدونم معیار چیه، ولی میدونم که این نشست گپ زدن، جدل کردن، تبادل اندیشه نیست. چرا که در دعوت اولی که نوشتن با درود، اسم آدم هم ننوشتن. فکر کنین مهران براتی آدم با شخصیتی است، شما احتمالاً از طریق رسانه‌ها میشناسینش، در شهر برلین سالهاست به عنوان جمهوری‌خواه فعاله. مهران براتی نوشت در پاسخ اینا، گویی در واقع لب به کلامش بود که این چه طرز دعوت کردنه. حتی اسم منو شما به خودتون زحمت نکشیدین بالا نامه‌ای که به ایمیل من فرستادین بنویسین. و اگه قراره یک جمعی تشکیل بشه، جایی تشکیل بشه که همکاری ملی و گسترش بده، چرا بقیه در سازماندهی شرکت ندارن؟ چون اساسا شما اگه میخواین یک حزب و سازمانی رو دعوت بکنین، معیارهای اونم در نظر میگیرید. و اگه اونقدر نزدیکید که میخواید با هم یه همکاری ملی بسازید، خب سر این چیزا باید با هم حرف بزنید دیگه. مهران براتی دعوت رو در واقع رد کرد، یه جورایی گفت اگه این کارا رو کردین بعد دوباره برگردین. اینا دیدن احتمالاً خیلی دارن بهشون میگن قربون شما همه چی آش با جاش مال خودتون. اومدن متن رو عوض کردن. متن نامه دومی که برای دعوت فرستادن یکم فهمیدن که این زمین سفت است برای اون کاری که شما میخواین بکنین. یه عده گفتن کار داریم، یه عده گفتن نمیتونیم، یه عده گفتن نمیدونم پدر بزرگمون مریضه، یه عده گفتن همون موقع مصاحبه کاری دارم، اون یکی گفت همین موقع یک سفر مهم دارم، همسرم سازماندهی کرد و که نرن. اما جرأت هم نمیکردن بگن که نمیرن چون اینا رو قبول ندارن. بابا اینا توی فضای مجازی میریزن ما رو میخورن و دیگه از این بعد هر حرفی بزنیم فوشمون میدن. شما امروز جو وحشت ایجاد کردین، حتی برای کسایی که شما فکر میکنین میتونین هنوز دعوتشون کنین. برشک در نامه دوم مؤدب میشن، میگن با درود و احترام و شما رو دعوت میکنیم که در این نشست
حضور پیدا کنین و البته اسمتون رو به، اگه موافقی دو تشریف میارید، اسمتون رو به لاتین بنویسین، بدیم دم در، چکتون کنن و یه کارت بدن آویزون کنین گردنتون رو بیاین تو. چون برای عکس دست جمعی خیلی خوبه اگه همه از اینا داشته باشیم، یه رنگ و اینا، بعد نشون میده ما چقدر خوب سازماندهی کردیم و میتونیم با یه عکس خیلی خیلی دست جمعی که برای آخرین بار در تاریخ این آدم ها رو کنار هم نشون میده، بتونیم نشون بدیم که رضا پهلوی رهبر همه است. چون اون وسط اون گوشای و یکی رو نشون میدم، میگم ببین فلانی هم هست، چطور میگی بابا اینا هم بودن، نه این اینجوری بود. این مکالماتی خواهد بود که حول این عکس دست جمعی شکل خواهد گرفت. دستگاه پروپاگاندا ابزارسازی میکند. این اون نشستی که قرار نیست شما حرف بزنین. رضا پهلوی میزبان این آدم هاست و خب همه میدونیم در فرهنگ ما ایرانی ها مهمون خر صابخونه است. شما میرین اونجا ممکنه بهتون وقت بدن در یه مواردی صحبت بکنیم، به خصوص اونایی که نامدارترن در این طیف ملیگراها و جمهوری خواهان و اینا. اگه کسی رفته باشه بهشون اجازه میدن 2 تا 3 دقیقه حرف بزنن، اما مدام از این دستتون احتمالاً برای رأی گیری استفاده خواهد شد. این نشستی است که تحت عنوان نشست همکاری ملی قبل از شروع ریزش کرده. حالا در این اثنای ریزش بین سلطنت طلبا که سر یه تظاهرات درگیر شدن، یعنی اونی که اول تظاهرات فراخوان داده بود در مونیخ، یهو یه عده از لندن اومدن گفتن ما میخوایم بذاریم، پارتیشون گلفتر بوده، اینم مجبور شد کنار بکشه. ما این برنامه رو کنسل کردیم. کنسل و ادغام یکی نیست. ما کنسل کردیم، یک طرفه برنامه رو کنسل کردیم و نه اینکه بریم با هم دیگه ادغام بشیم یکی بشه. نه، ما اصلا دیگه نقشی نداریم. آمدیم کنار که مردم خودشون تصمیم بگیرن. وقتی دیدیم که به هیچ وجه نمیتونیم با این عزیزان کنار بیایم. درگیری در بین هواداران سامانه در آستانه نشست همکاری ملی خنده‌دار نیست؟ من موندم این ریزشی‌های خود پهلوی QR کد کیو میزنن. به هر شکل در این شرایط متوجه شدیم که ریزش از هر دو طرف ادامه داره. ولی همه اینا رو گفتیم، در آستانه نشست همکاری ملی اتفاق دیگری هم افتاده. دستگیری کامبیز کارندیش از اعضای فعال سامانه سلطنت و از هواداران اعلیحضرت رضا شاه پهلوی، آنچنان که خودش در توییتاش عنوان میکرده و یکی از کسایی است که خیلی علاقمند بوده که یه نفر ضد پهلوی رو بگیره و واقعا مجبورم بگم او نوشته جر بده. این زبان هوادار فعال و دست و دلباز رضا پهلوی است که مقیم تورنتوست. اما کامبیز کارندیش اصلا کی است که مهمه که بگیم؟ خیلی مهمه، چون که کامبیز کارندیش در 23 ماه می امسال دستگیر میشه سر مرز آمریکا به کانادا با بیش از 180 کیلو کوکائین. مصرف شخصیش بوده؟ نه، به مبلغ 23.5 میلیون دلار. پس قاچاقچی درست حسابی مواد مخدر بوده. پولشو چیکار میکرده؟ هشتگ بزنیم فاند اندرلاین باندی. و واقعا این سوال برای من ایجاد کرده که این پولها کجا میرفته، چون خیلی هوادار سفت و سختی هم بوده و بارها براشون اونجا در تظاهرات ها و مراسم جزو سازمانده ها بوده. کامبیز کارندیش دستگیر شده. سوال اینه که هزینه نشست مونیخ از کجا میاد؟ چرا شفاف سازی نمی کنی؟ خب شما که اینقدر واقعا زحمات زیادی کشیدین در افشای کسایی که فعال حقوق بشر بودن و اینور اونور بودجه گرفتن و تونستین همه اینا رو افشا بکنین. حیف هست که نتونین به ما آدم هایی که چند تا سوال داریم نشون بدین که نقش امثال کامبیز کارندیش در تامین هزینه های برخی از آدم ها چیست.
و فکر کردم که چرا باید کامبیز کاراندیش که قاچاقچی بوده اینقدر علاقمند باشه که سریع شاهزاده رضا پهلوی بیاد سر کار. و من فهمیدم که از اون میدونین دیگه یه بخشی از قاچاق توسط سپاه به طور سازماندهی شده صورت میگیره، به جاهای مختلف میاد و باند مافیایی خارج از کشور هم مواد مخدرش میدونیم که با سپاه و با جمهوری اسلامی در ارتباط بسیار نزدیکه. لطفاً بقیه سوالاتتون رو خودتون فکر کنید و بهش جواب بدید. اون ریزشی که اینا گفتن تو دم دستگاه سپاه اگه شد QR کد بزنین، من باید به این هواداران رضا پهلوی که قبل از اینکه به جایی برسن دارن به شدت و به کرات پاچه همو میگیرن و با هم در میافتن، چون داشتن چنین پست هایی به لحاظ تاریخی میتونه بسیار آبونوندار باشه. شما بتونین ثابت کنین که تظاهرات 26 جولای رو برای خوش آمد به شاهزاده رضا پهلوی در مونیخ برگزار کردین، احتمالاً شغل برادرزاده و خواهرزاده‌تون هم در دولت آتی تامینه. این انگیزه این آدم هست. ولی میخواستم بگم چند کارو نکنین. تو رو خدا اون عروسکای هخامنشی، اون زن و مردی که میاری، حالا غیر این که خود اونا کریهن، این عروسکایی هم که شما ساختین این چیز هنری واقعا توش نداره. خانم چرا پا میشی از اون ور آلمان اینا رو برمی‌داری هی میبری با خودت ژنو و مونیخ و این ور اون ور؟ نکنین واقعا. مایه آبروریزی. خب اگه خوب بود که اون قیافه رو حفظ میکردیم که. مثلا چند نفر توی اون نشست میان اون لباسا رو بپوشن؟ شما تصور که مثلا آلمانی‌ها سر هر کوی برزنی تصاویر لباسای قدیمشون رو میذاشتن. اصلا خود ما نگاه نمی‌کردیم که مجبوریم تو این کشور زندگی کنیم. خب جمعش کنیم. به چی مینازیم؟ یه کار دیگه هم نکنیم. این ارتش اینا از هامبورگ میان به پایین، همه ارتش آزان شاه به فرمان شاهنشاه رضا شاه دوم پهلوی سوم نیروهای نظامی و انتظامی را به کارزار همکاری ملی فرا می‌خوانیم. فرمان روشن است. در کنار ملت بایستید. زمان وفاداری به ملت فرا رسیده. پیش از آن که دیر شود به صف ملت بازگردید. اون فرماندهانی که QR کدو میزنین، آن فرماندهانی که تمام این سالها گاهی اوقات اینا میگن دیگه سرکوب کردید و اینا، وقتی اسرائیل میزنه میکشه اینا میشن سرکوبگر، جنایتگر، خونخوار. وقتی QR کدو میزنه همه چی عوض میشه. و من دارم به اون QR کد زده ها که البته فقط از تلویزیون ایران اینترنشنال و نه من و تو، QR کد اگه زدین بدونین اینا ارتش آتی شما هستن. این هم نکنین تو اون تظاهراتتون. یه کار دیگه هم که نکنین، اگه یاسمین پهلوی رو دیدین توی صف تظاهرات انقدر به بدنش دست نزنید. به بدن هیچ زنی دست نزنید. اون که دیگه وقتی دوربین روشه میشه مکس کرد و دید که دست شما چقدر کریه. شما هواداران این آدمین، اون رو مقدس کردید برای خودتون، اما در هر فرصتی برای چنین آزارهایی استفاده میکنید. یه کارایی رو خوبه نکنید. و البته کاش خیلی کارها رو نمیکردید. ولی این جامعه از شما هم گذر خواهد کرد. مردم ایران درگیری های بزرگتری دارن، درد و رنج های بسیار بزرگتری از دلایل و انگیزه سلطنت طلبان برای فعالیت دارن و من دلم خوشه به اون رنجی که چنین خشمی آفریده که در این شرایط سخت آدم ها رو به خیابون میکشه. من در مقابل به خصوص جوانایی که توی این اعتراضات هستن سر تعظیم فرود میارم.
مرسی از اینکه تا این لحظه با من بودین. اگه همچنان کانال رو سابسکرایب نکردین اون دکمه سابسکرایب رو فشار بدین. برای دوستانی که در ایران هستن نسخه صوتی این برنامه در کانال تلگرام قابل دسترسی هست. اگه برنامه رو دوست داشتین برای دوستان و آشنایانتون هم به اشتراک بذارید و مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشید.